توی این سوال 2 تا لوله داده شده که قطرهای داخلی این لوله ها هر دو نیم اینچ هست و ضخامت لوله ها یکی 1 دهم و یکی 2 دهم اینچ هست. صورت سوال میگه اگر تنش مجاز توی این لوله ها 16000 PSI باشه، ماکسیموم گشتاوری که میشه به این لوله ها وارد کرد رو به دست بیارید. خب برای اینکه ماکسیموم گشتاور رو به دست بیاریم میدونیم که ماکسیموم گشتاور روی سطح خارجی این لوله ها ایجاد میشه و لازمه که از رابطه سیگما مساوی MCI استفاده کنیم. خب من برم مومنت اینرسی رو برای هر کدوم از این لوله ها ابتدا حساب کنم. میدونیم که برای یک لوله یا برای یک میله مومنت اینرسی میشه 1/4 PR4. منتها اینجا چون لوله داریم لازمه که مومنت اینرسی رو برای در از قطر خارجی یا شعاع خارجی حساب کنیم، شعاع داخلی رو هم حساب کنیم و از هم کم کنیم. خب پس برای قسمت A مومنت اینرسی رو حساب کنم. I مومنت اینرسی میشه 1/4 P شعاع خارجی که میشه نیم اینچ به اضافه 1 دهم اینچ میشود 6 دهم اینچ منهای شعاع داخل که هست نیم اینچ به توان 4. میتونیم مومنت اینرسی رو حساب کنیم. برای پایینی هم حساب کنیم 1/4 P ضرب در شعاع خارجی که میشه نیم و 2 دهم 7 دهم اینچ 7 دهم به توان 4 منهای داخلی که میشه نیم به توان 4. خب برای هر دوتاش میتونم مومنت اینرسی رو حساب کنم. برای بالایی حساب کنیم ممیز 6 دهم به توان 4 منهای ممیز 5 دهم به توان 4 ضرب در 3 و 14 تقسیم بر 4 بکنیم میشه ممیز 0.527. ممیز 0.527. این برای لوله بالایی. برای لوله پایینی مومنت اینرسی میشه ممیز 7 دهم به توان 4 منهای ممیز 5 دهم به توان 4 ضرب در 3 و 14 تقسیم بر 4 مقدارش میشه ممیز 14 صد. خب حالا برای هر قسمت میتونیم جدا حساب کنیم. برای قسمت الف، قسمت آ، تنشی که داریم چقدر هست؟ گفته تنش مجاز 16000 PSI. پس 16000 برابر با گشتاوری که میتونیم بهش وارد کنیم. C میشه شعاع لوله 6 دهم هست برای قسمت الف تقسیم بر مومنت اینرسی ممیز 0.527. خب از این رابطه میتونیم M رو برای لوله قسمت A قسمت لوله بالایی حساب کنیم. میشه ممیز 0.527 ضرب در 16000 تقسیم بر 6 دهم میشه 1405 کیلو پوند اینچ. خب برای قسمت B به همین ترتیب جنس تنش 16000 هست میشه M شعاع شعاع لوله رو داریم 7 دهم تقسیم بر مومنت اینرسیش هم که 14 صدم بود. خب میتونیم M رو از این رابطه حساب کنیم. میشه 14 صدم ضرب در 16000 تقسیم بر 7 دهم میشود 3200 کیلو پوند اینچ ماکسیموم گشتاوری که میشه به لوله پایینی وارد کرد.